برادران بزرگواری من، متاسفانه امروز در حیات ما مسلمان و مسلمانزاده ها خیلی دعاها کم هستند. خیلی دعایی کم داریم ما در حیاتمون. اون دعاهایی که چی دعاهای قرآنی باشند یا اینکه چی دعاهایی که از سنت جناب پیغمبر، از گفتار جناب پیغمبر، از دعای جناب پیغمبر صلی الله علیه و سلم برای ما میراث مانده بودند، متاسفانه امروز از حیات ما اون دعاها دور شده هستند. دعا این خودش عبادت است. پیغمبر بزرگوار میفرمایند الدعاء هو العباده. دعا این عبادت از نشانه بندگی بنده هست. برادری بزرگواری من، شخصیتی که امروز از این بیماری ها تشویشی میکشی، ناراحت شده ای و در فکر تو تبابت می آید نزد طبیب ها به طبیب ها مراجعت کردن. امروز اکثر جوان ها را می بینی در این تلفن ها می زنند، چی در یوتیوب و دیگر باشه که آیا نجات یافتن از این بیماری در چی هست. اما اون ذاتی که وقتی که هر شخصیت بیمار شد تنها شفا بخشنده او هست، اون ذات فراموش کردند. یگانه برادران بزرگواری من، شفای ما، نجات ما از این وبا، از این بلا در ید قدرت الله رب العالمین است. ما باید به او رو بیاریم. ما باید به امید طبیبها و طبابتهای زمانه نشویم. توکل به او بسپاریم. یگانه حافظ و شفا دهنده و نگهبان خود الله رب العالمین را بگردانیم. برادران بزرگوار من، روز اهل اصحاب در محضر پیغمبر بزرگوار نشسته بودند، از پیغمبر بزرگوار پرسیدند، گفتند یا رسول الله ربنا قریب نناجی او بعید فینادی. یا رسول الله، پروردگار ما، الله ما، صاحب ما، خالق ما، آفریدگار ما، دادرس و فریاد رس ما، آیا به ما را قریب است یا اینکه از ما دور است؟ اگر قریب باشه ما به آداب و آیسته و نرم و ملایم به او صحبت کنیم. اگر الله رب العالمین از ما دور باشد، اگر الله رب العالمین از ما مسافه دور باشد، ما فریاد کنیم تا اینکه فریاد ما را، صدای ما را، داد ما را، ندای ما را بشنود. وقتی میگه اهل اصحاب پرسیدند، پیغمبر بزرگوار جواب نگفته بودند، جواب ناگفته بودند. اون ذاتی که هر شخصیت فریادش کرد به فریادش میرسه، اون ذات جواب اینها را گردانید. رب العالمین جواب گفت و سوی پیغمبر بزرگوار ما استعیذ بالله و اذا سألك عبادی عنی فانی قریب. ای محمد صلی الله علیه وسلم، وقتی بنده ها از تو میپرسن که پروردگار ما به ما را قریب است یا اینکه دور، به سوی بنده های من بگو که فانی قریب، من به اونها را بسیار قریب هستم. اجیب دعوت الداعی اذا دعان، اجابت میکنم، قبول میکنم دعا کننده را هر وقت دعا کنند. برادری بزرگواری من، برای چی پریشان هستی؟ برای چی خود را گم کرده ای؟ برای چی هر نوع فکر در سر تو می آید؟ الله رب العالمین به سوی تو بسیار قریب است. حتی در آیت دیگر رب العالمین می فرمایند از این شاهرگ گردن دیده ای انسان من به سوی تو قریب تر هستم. یعنی برادری بزرگواری من، امروز من و شما وظیفمون است حتما باید دعا داشته باشیم. حتما باید خصوصا شخصیت های بزرگوار، شخصیت های کلانسال، شخصیت های محترمی که موی سفید داره، خصوصا شما باید در دلهای شب، دیگر وقتی خواب رفتن نیست، خوب خواب کرده، در دلهای شب باید دعا داشته باشه. باید دعا کنه که ای الله رب العالمین، هر مصیبت و بلایی که در جسم و جان ما میاری ما قبول داریم، اما مصیبت در دین و در ایمان ما نیار. پروردگارا مصیبت از دین ما،
از ایمان ما دور بگردان. باید دعا داشته باشیم. برادران بزرگوار من، دعا باید چی نوع باشه؟ پیغمبر بزرگوار برای من و شما تعلیم دادند. میفرمایند که ادعوا الله و انتم موقنون بالاجابه. تن دعا کنه، آن نوع دعا کنه که یقین و باور داشته باشه که خداوند دعای شما را قبول میکنه، اجابت میکنه. یعنی دعا باید این نوع نباشه که خدا قبول میکنه نمیکنه. برادری بزرگواری من، از تحت دل، به حضور دل، به آب، به قطره آب دیده، به گردن کج، به تضرع و زاره به سوی الله رب العالمین فریاد کن، دعا داشته باش تا اینکه خداوند این مصیبت، این وبا را، این بلا را از بالای من و شما هم دور بگردانه. دین روزی گذشته برادر بزرگوار نشان قاری میرونبک به سوی من زنگ زد، گفت مفتی ما یعنی الهام حضرت گفت شاید که امروز ما را اجازه ندهم برای جمعه خواندن، اما با فرصت شد، یعنی اجازه شده گفتن بگذار این هفته خانه، شاید که هفته های دیگه مسجد شما را یعنی معن شود. دوام 2 هفته یا 3 هفته در تمام گفتن این شهرهای یعنی مملکت روسیه کرانتین می شده، شاید که مسجد ما را هفته های دیگر معن کنه. اما ما تا هفته دیگر برادران بزرگواری من ما فرصت داره، ما وقت داره. خصوصا شب آیات، این شب نه فردا شب هست که موافق بعضی از روایت ها شب معراج پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم است. برادر بزرگواری من، شخصیتی که صدای منو میشنوی، صدای من فدای تو باد، از تو یک التماس دارم، فردا شب همه باید خواب نکنه. فردا شب همه باید بعد از نماز خفتن طهارت کرده در دل شب سر در عظمت و جلال و بزرگی الله در تعظیم بگذاریم و حتما گریه داشته باشیم. حتما گریه کنیم، بگیم ای پروردگار برای ما رنج عذابی غریبی بسنده هست. پروردگار برای ما طعنه و ملامت و سرزنشی یعنی غیری ها بسنده هست. ای الله بزرگوار مسجد ما را بسته نگردان. ای الله بزرگوار ما را از مسجد و از عبادت و بندگی دور نگردان. ما این قدر چیز برای ما باقی مانده از در فتنه ها و بدی های آخر زمان. پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه و سلم می فرمایند که وقتی که برادران بزرگواری من، وقتی که 3 آخر شب باقی می مانده است، این حدیث هم بخاری و هم مسلم روایت کرده اند از حضرت ابو هریره. پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه وسلم فرموده اند ینزل ربنا تبارک و تعالی كل لیلة الى السماء الدنیا حین یبقى ثلث اللیل الاخر. هر شب وقتی 3 آخر شب میمانده است، یعنی پیش از صبح، پیش از نماز بامداد، اگر امروز در این شهر ما ساعت یعنی 10 کم 6 یا اینکه ساعت 6 سحر بامداد شود، ساعت 4 و نیم 5 سحر وقتی 3 آخر شب می شده است، الله رب العالمین با آسمان دنیا را نزول رحمت می کرده است، پایان می شده است. برادری بزرگواری من، شخصیت می خواهی که دعای تو قبول شود، این جمله را اهمیت بده. 3 آخر شب الله رب العالمین پایان می شده است، نزول رحمت می کرده است و به سوی ما بنده های محتاج، به سوی ما بنده هایی که امروز پریشان و ناراحت هستیم، رب العالمین به سوی ما خطاب می کرده، فریاد می کرده من یدعونی فاستجیب له. آیا هست شخصیتی که دعا کنه من دعای او را قبول کنم؟ برادری بزرگواری من، شخصیتی که امروز دعوای ایمانداری داری، دعوای مؤمنی و مسلمانی داری، الله رب العالمین به سوی من و شما خطاب میکرده، فریاد میکرده، میفته هست شخصیتی که دعا کنه دعاش من قبول کنم. من یسألونی فاعطیه. هست انسانی که چیزی از من سوال کنه، از من بپرسه، خواهش پرسیش برای او بدهم. من یستغفرونی فاغفر له. هست شخصیتی که از من طلب مغفرت کنه، از من بخشش بپرسه،
نزد من توبه کنه، من گناه او را ببخشم، گناههای او را مغفرت کنم. برادران بزرگوار من، فردا شبی خواب کردن نیست. البته این مجبوری نیست برای انسان ها، اما یک فرصت مناسب است برای دعا کردن من و شما. فردا شب ان شاء الله رب العالمین کسی اگر نمیتوانه، یعنی هم یک آخر شب 1 ساعت پیش از صبح خیزه 2 رکعت نماز با 2 قطره آب دیده دستا را ببرداره، تا اینکه الله رب العالمین این مصیبت، این وبا و این درد ناتوا بشونده را خداوند از حیات ما دور بگردانه. دوستای خدا می فرمایند شب خیز که عاشقان به شب راز کنند، گردی در بام دوست پرواز کنند، هر جا که دری بود به شب در بندند، الا در دوست را که شب باز کنند. الله رب العالمین شب در اجابت چه کشاده میکنه، در مغفرت چه کشاده میکنه، در رحمت چه کشاده میکنه. من و شما باید بیدار باشیم، حاضر باشیم، باید قبول داشته باشیم اون لحظه. و دیگر این که برادران بزرگوار من، از 3 گروه مردم من بسیار التماس خواهشی دعا دارم. پیغمبر بزرگوار صلی الله علیه وسلم در روایت می فرمایند که این حدیث ترمذی و ابو داود ابن ماجه روایت کردند که حدیث صحیح است. پیغمبر بزرگوار گفتند 3 گروه مردم، 3 جمله مردم خداوند دعاش قبول میکنه، هیچ یگان شکی نیست قبول شدن دعای این 3 مردم. 3 دعوات مستجابات لا شک فیهن. 3 دعای هست که الله رب العالمین دعای 3 گروه مردم قبول میکنه، هیچ یگان شکی نیست در قبول شدن این 3 دعا. اینها کی هستند؟ دعوت المظلوم، دعای مظلوم، و دعوت المسافر، دعای مسافر، و دعوت الوالد علی ولده، دعای پدر مادر در حق فرزند. برادران بزرگوار مظلوم من در هر جای دنیا باشه، شخصیت هایی که امروز در حالت ظلم و شکنجه داره قرار گرفته، اگرچه ما از حال شما در غفلت دور بودیم، از شما بسیار التماس دارم در حق دین ما، در حق جامعه ما، در حق تمام مؤمن ها و مسلمان ها امروز دعا کنید. و برادران مسافر و مهاجر من، برادران بزرگوار من، شخصیت هایی که در هر کجای دنیا از وطن دور و جدا هسته، برادران مسافر و مهاجر من، امروز ما به دعای شما احتیاج داریم. در حق ما دعا کنید، در حق جامعه ما دعا کنید، تا اینکه خداوند بزرگوار این وباها را، این دواها را، این مصیبتها را از حیات ما دور بگرداند. و دیگر اینکه پدرها و مادرهای بزرگوار من، پدرها و مادرهای محترم من، ای شخصیت هایی که ما حق شما را ادا کرده نتوانستیم، به حال ما رحم کنه، در حق ما دعا کنه. دعای شما را حتما الله رب العالمین قبول میکنه. دعا داشته باشه تا اینکه خداوند بزرگوار این مصیبت از دین ما، این وبا و درد از حیات ما مؤمن ها و مسلمان ها دور بگردانه. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم وقتی که شب معراج، یعنی الله رب العالمین این شخصیت بزرگوار را دعوت کرد، سبب دعوت معراجم این بود که پیغمبر بزرگوار خیلی دل شکسته بودند، خیلی غمگین و ناراحت بودند، از جانب مشرکان طعنه ها می شنیدند، سرزنش ها و آزارها می دیدند. الله رب العالمین شب از شبها نگاه کرد که پیغمبر بزرگوارش غمگین است، ناراحت از خجالتمند است، فکر میکرد که آیا این دعوت رسالت و نبوت به جا آورده میتوانم نمیتوانم. رب العالمین الله بزرگوار نماینده خود جبرائیل امین را امر کرد گو برا پیغمبر بزرگواری من، حبیب من، به سوی من، به نزد من مهمانی دعوت کن. جبرائیل علیه السلام آمدن، پیغمبر بزرگوار در نزد خانه کعبه
و پهلو غیلیده، چشمها پوشانده در فکر بودن. جبرئیل علیه السلام به سوی پیغمبر بزرگوار ما گفتند یا محمد صلی الله علیه وسلم انک مدعو الی الله. ای محمد، الله رب العالمین تو را دعوت داره، تو را مهمانی فریاد داره، تو را دعوت کرده است به نزد خود. وقتی که این دعوتی مبارک، این دعوتی که یعنی عاشق با معشوق ملاقات میکنه و صحبت میکنه، وقتی پیغمبر بزرگوار ما به نزد الله رب العالمین رسیدن، خداوند از پیغمبر ما پرسیدن، گفتن ای محمد صلی الله علیه وسلم، از من هر خواهشی داری، از من هر چیزی میپرسی، بپرس، من این لحظه برای تو خواهش میدهم. اون جمله هایی که پیغمبر بزرگوار ما در شب معراج از الله رب العالمین پرسیدن، اون جمله ها را این لحظه من برای شما انشاءالله بیان میکنم. من و شما هم حتما این جمله ها را در دعاهامون داشته باشیم. این آیت های آخری سوره بقره هست، آخری سوره یکمین الف لامی که ما در قرآن میخوانیم. پیغمبر بزرگوار چی پرسیدن؟ پرسیدن که ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا. پروردگارا بار الها مؤاخذه نکن، سختگیری نکن اگر ما فراموش کردیم یا اینکه خطا کردیم، گناه کردیم. یعنی ای الله، به سبب خطا کردن، گناه کردن، به سبب نافرمان برداری، به سبب یعنی معصیت و روسیاهی، پروردگار ما را سختگیری نکن، ما را عذاب نکن، وبا و بلات به بالای ما را نیار. امتی من از این وباها، از این بلاها نگه بدار. برادران بزرگوار ما، کدام من و شما این دعا را امروز میدانیم؟ کدام من و شما این دعاها را میکنیم تا اینکه خداوند ما را از این وبا و بلاها یعنی نگه دارد؟ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا. پروردگارا در بالای ما بار نکن اون باری سنگین و وزینی را که پیش از ما در بالای امتهای گذشته بار کرده بودی. باری شرک و کفر، باری فسق و معصیت و گناه. برادران بزرگوار من، زمان پیش وقتی که امتهای گذشته مثل زمان ما چیرنگه که امروز گناه تعریف و آشکار شده است، اونها گناه میکردن، خداوند بلای را، عذاب را به بالای اونها را می آورد. برادران بزرگوار، حتما این را عمیق بدانه که این وبایی که آمده است از روی روسیاهی و گناهگاری من و شما هست، از روی نافرمان برداری من و شما هست. برادران بزرگواری من، پروردگارا این باری وزین ما طاقت چه نداریم، این در بالای ما بار نکن. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. پروردگارا اون باری را که ما طاقتی برداشتنش نداریم، اون بار در بالای ما بار نکن. واعف عنا. پروردگارا ما را عفو کن، از یعنی کمبودی های ما درگذر. واغفر لنا. مغفرت کن ما را، گناهامون ببخش. وارحمنا. به حال ما رحم کن. انت مولانا. ای پروردگار، تو مولای ما هستی، صاحب ما، آفریدگار ما، تکیهگاه ما، سرپناه ما هستی. فانصرنا علی القوم الکافرین. پروردگارا ما را در بالای قوم کافرها امروز نصرت بده، پیروز بده، پیروز بگردان. یعنی برادران بزرگوار ما، من حرکت داشته باشیم، من و شما دعا داشته باشیم، حرکت کنیم. این یعنی شب آیان چی نوعی که گفتیم فردا شب موافقی بعضی از روایت ها شب معراج است، شبی هست که پیغمبر بزرگوار ما به نزد پروردگار دعوت شد و این یعنی هدیه نماز که ما با خدا در نماز قریب می شویم. و پیغمبر بزرگوار گفتن قریب ترین حالت انسان با پروردگار در نماز است، در سجده یعنی دعای زیاد داشته باشه. وقتی فردا شب 2 رکعت نماز خوندی برادر بزرگوار من، وقتی سر در سجده گذاشتی، هر سخنی که حتی به زبان تاجیکی، هر سخنی که در زبان میاری به زبان تاجیکی خود دعا داشته باش.
بگو ای پروردگار بار الها ما را از این بلاها نگه بدار، پروردگار مصیبت در دین ما نیار، پروردگار ما را از غریبه ها یعنی دور بگردان، وطن ما را پر فیض برکت و آباد و زیباتر بگردان. یعنی دعاها داشته باشیم برادران بزرگوار من. حرکت کنیم یعنی فردا شب که ان شاء الله رب العالمین شب معراج جناب پیغمبر است، حرکت کنیم حدی اقل 2 رکعت نماز و 2 قطره آب دیده و به دعاها قطعی دعا داشته باشیم تا اینکه خداوند بزرگوار این مصیبت و وبا و دوار از حیات ما دور بگرداند. اکنون اینجا